چقدر خوبه. تره و جعفری و تخم شویت و سیاه دونه و درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در ادامه سفرمون به استان زیبای خراسان جنوبی دیشب رسیدیم روستای ازمیغان، از توابع طبس میشه. دیشب چون هوا تاریک بود ندیدیم دور و برمون چه خبره، ولی صبح که بلند شدیم با همچین صحنه زیبایی روبرو شدیم. درختای نخل، کوه، پایینم که مرکبات هست. آقای احسان صبح بخیر. روستای ازمیغان 40 کیلومتری شمال شهر طبس بین رشته کوه شتری یکی از خوش آب و هواترین نقاط خراسان جنوبی به حساب میاد. داریم میریم سمت سرچشمه ازمیغان. توی این قسمت بیشتر طبیعت گردی و روستاها رو میریم میبینیم. تاریخی فکر کنم یه دونه باشه که حالا جلوتر میبینیم. بین این کوچه باغام داریم رد میشیم و لذت میبریم. جاتون خالی. مزارع برنج خانیک از زیباترین و کم نظیرترین ژئوسایت های ژئوپارک طبس است. از عوامل اصلی توسعه مزارع برنج در این منطقه وجود آب دائمی و قرارگیری در یکی از بزرگترین پیچانرودهای کوهستان شتری است. در هنگام طغیان رودخانه، بار معلق و رسوبات حمل شده توسط آب در قسمت محدب پیچانرودها باقی میمونه و زمینهای مناسب و حاصلخیزی رو برای رشد گیاهان به وجود میاره. توی فصل برنجکاری کلا اینجا میبینید جای برنج، همش برنج و نخل کنار هم دیگه یکی از جذابیت‌های این منطقه هست. آبشار توی اون دره است، بریم آبشار رو ببینیم اول.
آبشار ازمیغان اون طرف بود رفتیم. سری دستگندم توی این قسمت احتمالاً اینجا هم بوده، تخریب شده. الان راه رو از تقریبا احتمالاً اینجا یه چیزایی بوده تخریب شده. دیشب خانوم بدی یه نونی برامون آوردن مخصوص همینجا است، نون تافتون. الان قرار شد یه دونه دوباره امروز برامون درست کنن. داره خمیرش رو آماده میکنه، بریم ازشون یه ویدیو بگیریم. خیلی خیلی خوشمزه بود نون. اگه اومدید اینجا حتما امتحانش کنید. اینو ما به گویش محلی بهش میگیم سفره آردی، مخصوص همین خمیر و دیگه بساط خمیره. با خمیرمون اینجا با شیر معمولا چیز میکنیم، درست میکنیم. خمیرمون با آب نیست، با شیره، یا معمولا با روغن هم درست میکنم، ولی من خودم اکثرا با شیر خمیر میکنم. دیگه حداقل یه ساعت هم که باید باشه عمل بیاد. بعد تقریبا یه چونه در این حد دیگه، چون آردش اگر سفید باشه که خوش رنگ تره، ولی چون آردمون ما یکم تیره است. سبوس داره؟ بله، چون اینجا سبوسشو نمیگیریم. بعد اینو باید یه چند دقیقه بذاریم که یکم خودش باز دوباره عمل میاد. این تخمه ها روش هم که تشکیل شده از پیاز و تخم گشنیز و سبزی تره و جعفری و اینا، تخم شویت و سیاه دونه و بعد اینو یه چند دقیقه باید بذارم. بعد میخوام بذارم داخل چون دیگه وقت کمه. میذاریم تا پخته بشه. اون پشت اون تخت عروس اونجا یه دشت بزرگه، اونجا گوسفندار زیاد بودن، ولی گوسفندای نر و ماده موقع تولید مثل از هم سواشون میکردن. ماده اون طرف بودن، نرها رو میآوردن روستا، بعد پرورششون میدادن یه ماهی. بعد یه ماه که اینا چاق و چله و اینا میشدن، اونجا از اون بر ماده ها می اومدن، از این بر گوسفندای نر رو میبردن. و همین خاطر اسمشو کردن تخت عروس. چون مثلا یه مراحلی جشن میگرفتن و اینا خیلی خوب بود. آره بله، سر شاخ مثلا گوسفندای نر رو انار میزدن و شیرینی و تخمه و اینا توزیع میکردن، همه رو مثل عروسی خبر میکردن که امروز مثلا ما میخوایم گوسفندا رو ببریم با هم قاطیشون کنیم به حساب. حالا پدر من اینجوری میگفتن دیگه، نمیدونم. نون ازمیغان. آره اینم تافتون ازمیغان، تافتون محلی. از ازمیغان یا محلی خودشون میگن ازمیغان اومدیم سمت کالجنی، منطقه ای که دره هست که به خاطر سیلاب‌های شدید شکل گرفته و خیلی قشنگه. میریم از داخل این دره توی این کوه. آبی که از ازمیغان میاد از همین دره رد میشه، از همین کالجنی میاد رد میشه. کال جنی 27 کیلومتری شمال طبس در کنار جاده طبس پشت‌رویه قرار داره. دره‌ای با طول حدود 9 کیلومتر که قدیمی‌ترین سنگ‌های اون به 163 میلیون سال قبل و جوان‌ترین سنگ‌ها به 2.5 میلیون سال قبل برمیگرده. ژئوپارک طبس با توجه به اینکه حد فاصل دو ناحیه گرم و خشک ایران یعنی دشت بزرگ کویر در غرب و بیابان لود در شرق واقع شده، به طور عمده به عنوان منطقه‌ای با اقلیمی گرم و خشک و با ویژگی‌های مناطق کویری شناخته شده. اما این ناحیه از ایران به دلیل ساختار پیچیده زمین‌شناسی همراه با گسل‌های متعدد دارای رشته کوه‌های مختلفی است
که در اثر چین خوردگی سنگ‌ها و فعالیت گسل‌ها پدید اومده. کوهستان شتری با درازای حدود 200 کیلومتر همانند سدی بزرگ در مقابل جریان‌های هوایی عمل می‌کنه و موجب بارش‌های بیشتر در این ناحیه میشه و اقلیمی متفاوت از سایر نقاط ژئوپارک طبس رو پدید میاره. خیلی قشنگیه. دربه رو ببینید دیگه کاملا باریک میشه. یخه چقدر دل کویر، همچین آبی. البته زمستون ولی بازم خیلی سرده. یه جای جالب دیگه که اگر اومدید سمت کالجنی باید حتما بیاید ببینید، این خونه گبریا هست. این حالا میریم پایین میریم داخل، باز اونجا هم یه دوتا دیگه هست. از مسیر بریم که این لبه ها خطرناکه، اتفاقی نیفته. این یکی از خونه ها هست. این از این پایین یه چاه میزدن میرفتن بالا، میرفتن توی اتاق و خونهشون. حالا اون یکی چاهش هست هنوز، میشه بریم ببینیم. جالبه واقعا. آب هم اینجا بوده و استفاده میکردن. چاه آبشون هم باز از همون بالا یه چای میکندن برای دسترسی به آب. آی ریخته. بریم داخل ببینیم چی درست کردن. اینجا بطری پلاستیکی گذاشتن. چوب‌هاشون هم ببینید، این قسمت ها درست کرده بودن. رسیدیم بالا. جالبه. بازم اینجا فکر کنم کلیدون گذاشته بودن قبلا. 1 2 3 4 5. جالب بود. این چاهی که می اومدن بالا ازش، این هم چاه آبشون بوده. خوش کردم. دیگه اینجا هم که دیگه نورگیر بود. اینجا هم احتمالاً پیسوز میذاشتن و اینجا هم آتیش میکردن. گذشته های خیلی دور، حالا نمیدونم
دقیقا قدمتش چقدره، ولی آب کالجنی رو، همون آبی که از ازمیغان میاد رو از این طریق هدایت کردن، از پشت این کندن به صورت یک قنات و میره پایین دشت و ازش استفاده کنن. قسمتی که کندن توی سنگ هم کندن، اینجا جایی هست که وارد قنات میشه احتمالا. این قسمت دیگه آب هدایت میشه به سمت پایین. تصویری که دارید از بالا میبینید قناتی هست که آب رو هدایت میکنه. خیلی جالب بود، واقعا ارزش داشت اومدید. بعد از کالجنی اومدیم روستای اسفهک، تقریبا 40 کیلومتر با طبس فاصله داره. الانم اگر میبینید کسی نیست و چراغا خاموشه، چند تا اقامتگاه اینجا زدن. بیشتر کسایی که میان اینجا عکاس هستن یا حالا میخوان آسمون رو نگاه کنن، چون آسمون خیلی تمیزی داره و ستاره ها رو میتونن ببینن خیلی خوب. اقامتگاه ما هم اینجا هست. احسان یه اتاق ما که به هم ریخته است دیگه نشون نمیدم داخلش. حوض و تمامش هم که اونجا هست. خزینه قدیمی هم داره. حتما میریم، مسئول اقامتگاه گفت حتما یه وقت بگیرید برید، از دست ندید اینجا رو. صبح روز دوم داریم میریم سمت روستای خرو، شرق شهر طبس میشه که چشمه داره و یه اثر تاریخی که بریم اونجا رو ببینیم. اصلا برمیگردیم اسفهک رو بهتون نشون میدم. رسیدیم روستای خرو، بعد شدیم حالا روستا رو بعدا میگیریم. اول بریم چشمه و طاق شاه عباسی رو ببینیم. تقریبا یه 2 کیلومتری پیاده روی توی دره داره که برسیم به طاق. 2.5 کیلومتر. 2.5 کیلومتر طبق گفته های آقای احسان. از همین مسیر رودخونه باید رد شیم و بریم برسیم به جاهایی که باید ببینیم. خونه گبری ها رو هم اینجا میبینید چند تایی هست. توی دوره بعد از ورود اسلام متاسفانه به زرتشتی ها و حالا کسایی که غیر از دین اسلام رو داشتن میگفتن گبر. توی مسیر کلن باید توی رودخونه اگر کفش مناسب نداشته باشید حتما از رو سنگا رد شیم و بریم این ور اون ور. البته فصل تابستون خیلی مشکل نداره، الان آبش کمی سرده، بخوای این همه را توی آب بری واقعا سخته. چشمه آب گرم مرتضی علی اینجا هست. از اینجا هم دیگه دره تنگ میشه تا شاه عباسی و همون سد هم جلوتره. خیلی واقعا جای زیباییه، یه مقدارم خطرناکه. میبینید سنگا به چه صورته. بریم داخل سونا طبیعی، هم آب گرمه
چقدر خوبه. عالیه عالی. بخار بسر سونا طبیعی اومدید اینجا به سر بزنید حتما. یه همچین جای زیبایی حاشیه کویر با همچین آبی، هم آب گرم هم آب سرد، واقعا بی‌نظیره، بی‌نظیر. بریم. قدر نمیدونیم واقعا، قدر این چیزایی که اطراف اون هست رو نمیدونیم. یه کفشا رو در بردیم بریم سمت طاق شاه عباسی. و بالاخره رسیدیم به طاق شاه عباسی. طاق شاه عباسی یکی از مهمترین جاذبه‌های فرهنگی تاریخی ژئوپارک طبس در ژئوسایت کال سردر قرار داره. نمونه‌ای کم نظیر از دانش مهندسی سدسازی و خلاقیت ایرانیان باستان در اینجا به نمایش گذاشته شده. این سد یا بند تأخیری در قسمتی از کال سردر ساخته شده که دره دارای کمترین پهنا بوده و سنگ‌های دو طرف دیواره بیشترین استحکام و کمترین شکستگی رو دارند. ارتفاع سد حدود 17 متره که به دلیل آخرین بازسازی در دوره شاه عباس به طاق شاه عباسی شهرت پیدا کرده. اگر سد باستانی داریوش بزرگ در منطقه درودزن استان فارس رو دیده باشید، متوجه میشید که در گذشته برای تنظیم آب از این نمونه طاق‌ها استفاده می شده. با بستن طاق در اواخر فصل تابستان آب پشت بند بالا می اومده و از طریق لوله های سفالی که در بدنه بند به کار رفته به تدریج این آب رهاسازی می شده. دژ نظامی و دفاعی روستای خرو یکی دیگه از آثار تاریخی این منطقه است که قدمتش به دوره صفویه برمیگرده. این روستا هم مثل روستای ازمیغان به دلیل قرارگیری در کوهستان به عنوان یکی از ییلاقات شهرستان طبس شناخته شده.
برگشتیم اسفحک. الان نور روز بهتر مشخصه. بافت قدیمی داره اینجا، خیلی قشنگه. اطرافم زمینای کشاورزی و درخت نخل و چند تا اقامتگاه داره اینجا. البته همش مسئولشون یکیه و خدا رو شکر میان، خیلی از دوستان میان اینجا و لذت میبرن. اینجا روستای اسفحک، در واقع اسفحک قدیم که تا سال 57 زندگی میکردن، یعنی 25 شهریور 1357 ساعت 7:36 بعد از ظهر زلزله طبس میاد، 7.8 ریشتر، و در واقع خود شهر طبس و روستاهای هومش رو به نسبت تخریباتی رو انجام میده. اون شب زلزله 550 نفر اینجا ساکن بودن، 82 نفر کشته میشن تو اون زلزله. روز بعد از زلزله بلافاصله خب چادرها احداث میشه. بعد 1-2 سال خونه‌های فیبری و باز دوباره میان بهشون پیشنهاد میدن که میخوایم خونه‌های ضد زلزله و آجری براتون بسازیم، که در واقع در قالب روستای جدید که 500 متر با روستای تاریخی فاصله داره خونه‌های آجری ساخته میشه. حدوداً 150 تا دستگاه ساخته میشه با اندازه‌های مختلف، یعنی تیپ‌های مختلف، و با توجه به جمعیت خانواده‌ها در واقع هر کسی که اینجا یه خونه داشته اونجا در واقع تحویل میگیره. ما در واقع یه دیک مسی تو آوار یکی از این خونه‌ها در اومده بود. خب روش 1001 قمری حک شده، یعنی میتونیم بگیم که حداقل قدمتی که روستا داره 400 سال هست و به راحتی تو دهه مثلا 70-80 باب شده بود می اومدن روستایی با این قدمت تاریخی رو، چون مالکیتش برای خودشون بود، تخریب میکردن و زمینش رو برای کشاورزی یا از خاکش برای در واقع کشاورزی استفاده میکردن. ما در واقع بچه‌های نسل بعد از زلزله ایم که به واسطه خب این معماری تاریخی و حالا اون خاطراتی که به هر حال تعریف میکردن که ما اینجا با وجود اینکه امکاناتی نداشتیم یه صلح و صفا و یه محبت و یه زندگی ساده زیستی رو به هر حال داشتن، برامون جالب بود که در واقع بیایم یه حرکتی بزنیم که حداقل بیش از این خرابش نکنن. اومدیم در واقع استارت مرمتشو از همون سال 93 با در واقع مرمت یکی از خونه ها شروع کردیم که تا به الان در واقع خدا رو شکر 8 تا از خونه هاش، مسجد عمومیش، حمام خزینه‌ایش، مدرسه‌اش و مسجدهای محله‌ایش در واقع احیا شده. از همه مهمتر اینه که خب ما معماری اینجا رو کاملا بومی و سنتی داریم احیا میکنیم، یعنی اینکه هیچ مداخله‌ای صورت نگرفته. شما میبینین منظرمون کاملا بکره، به جهت اینکه ما اومدیم دوباره همون خشت و گل رو احیا کردیم، معماری خشت و گل رو داریم کار میکنیم، یعنی بتون و سیمان و نمیدونم آلموتور و اینجور چیزا در واقع نیومده توی مرمت خونه ها استفاده شه. خب همین باعث شده که یه منظر و یه بکری خوبی برای روستامون اتفاق بیفته و هدفمون هم اینه که در واقع هیچ بحث متریال جدیدی، حالا مثل نمیدونم گاز و نمیدونم تیر برق و چراغ برق و اینا نیاریم و شبا هم اصلا ما همون سنن قبلش رو حفظ کردیم، یعنی معابرمون رو فانوس میذاریم که قدیم هم در واقع حتی مثلا اون موقعی که برق نداشتن برای تأمین روشنایی خونه هاشون از فانوس های نفتی استفاده میکردن. احتمالا مثلا تو نیم ساعت آینده اون فانوس ها رو ما بچینیم توی معابر و ببینید. اینقدر شبا قشنگه که اومدم بیرون برم یه چند تا عکس از این بافت و این نخلا بگیرم، ببینم
چه جور میشه. یکی از غذاهای محلی خراسان جنوبی قروتی است. تقریبا کشک بادمجون میشه، ولی یه سبک خودشون این منطقه است که با نون خشک احسان داره انجام میده. قاطی میکنن و میخورن. خیلی خوشمزه است. چند روز پیش بشرویی خوردیم، خیلی عالی بود. حتما اومدید اینجا امتحانش کنید. روز آخر توی استان خراسان جنوبی هستیم. آخرین مقصدمون هم باغ گلشن طبس هست. باغ گلشن نگین سبز شهرستان طبس به وسیله امیر حسن خان شیبانی سومین حاکم طبس در دوره زندیه ساخته شده. یکی از جذابیت‌های این باغ وجود درختان و گیاهان سردسیری و گرمسیری در کنار هم و همینطور وجود آب جاری دائمی که از ارتفاعات شرق طبس سرچشمه میگیره است. پلیکان‌های باغ گلشن نیز یکی از نمادهای این باغ به شمار میاد. داستان پلیکانا از زمان گذشته بوده. در یکی از روستاها یکی از این پلیکانای خیلی هم بسیار از اینا بزرگتر و حتی بالاش که باز بکرد 3 متر پهنای بالای کشیدگی بالا اینا بود. اینها به حساب از روستا منشونن میشن داخل شهر، میگن ببریمش باغ گلشن. میرن تا باغ گلشن، این یکیه زلزله میکنم، شهبانو میاد طبس، بنه یک تکیه. 2 تا دیگه میرن همین ادامه پیدا میکنن، میگن به حساب نماد باغ گلشن همین پلیکاناین. یکی 2 بار فوت کردن یا بمردن، باز دوباره آوردن، همین ادامه پیدا کرده دیگه این پلیکانا داخل باغ گلشن. داستان جالبی داشتن این پلیکانا، کاری ندارن که یه جوری نماد باغ گلشن شدن. ویدیومون هم دیگه اینجا کم کم دیگه تموم میشه. امیدوارم که لذت برده باشید از این 3 قسمتی که توی خراسان جنوبی درست کردیم. ویدیو قبلی رو حتما برید ببینید. احسان هم پشت صحنه تمرکز کرده در حال فیلمبرداریه. یادتون نره مثل همیشه ویدیو رو به اشتراک بذارید با دوستانتون، لایک و کامنت یادتون نره. منتظر ویدیوهای بعدی هم باشید. خداحافظی کنیم با این پلیکان زیبا. یه دستی رو سرت بکشم برم. ای بابا. تا ویدیو بعدی فعلا.